نهفته چو بیرون کشید از نهان، بسه بخش کرد آفریدون جهان. یکی روم و خاور، دو توران و چین، سیم دشت گردان و ایران زمین. نخستین به سلمان درون بنگرید، همه روم و خاور مرو را سزید. بفرمود تا لشکری برگزید، گرازان سوی خاور اندر کشید. به تخت کیان اندر آورد پای، همی خواندندیش خاور خدای. دیگر تور را داد توران زمین، ورا کرد سالار توران و چین. یکی لشکری نامزد کرد شاه، کشید آنگه تور لشکر برا. بیامد به تخت کیی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. بزرگان بر او گوهر افشاندند، جهان پاک توران شهش خواندند. وزان پس چو نوبت به ایرج رسید، مرو را پدر شهر ایران گزید. هم ایران و هم دشت نیزنوران، همان تخت شاهی و تاج سران. بدو داد کو را سزا دیدگاه، همان تیغ و مهر و نگین و کلاه. هر آن را که بود هوش و فرهنگ و رای، مرو را همی خواند ایران خدای. نشستند هر سه به آرام شاد، چنان مرزبانان فرخ نژاد. برآمد بدین روزگاری دراز، زمانه بدیل در همی داشت راز. فریدون فرزانه شد سالخورد، به باغ بهار اندر آورد گرد. بر این گونه گردد سراسر سخن، شود سست نیرو چو گردد کهن. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. بجنبید مر سلم را دل ز جای، دگرگونه تر شد به آیین و رای. دلش گشت غرقه به آزمندرون، به اندیشه بنشست با رهنمون. نبودش پسندیده بخش پدر، که دادش به کهتر پسر تخت زر. به دل پرزی شد به رخ پرزی چین، فرسته فرستاد ز شاه چین. بگفت آنچه اندر دل اندیشه بود، هیون بر آن سو برافکند زود. فرستاد نزد برادر پیام، که ای جاوید ز خرم و شادکام. بدان ای شهنشاه توران و چین، گسسته دلی روشن است بهگزین. ز گیتی زیان کرده ما را پسند، منیش پست و بالا چو سروی بلند. و بیدار دل بنگر این داستان، کز این گونه نشنیدی از باستان. سه فرزند بودیم زیبای تخت، یکی کهتر از ما می آمد به بخت. اگر مهترم من به سال و خیرت، زمانه به مهر من اندر خورد. گذشته از من تاج و تخت و کلاه، نزیبد مگر بر تو ای پادشاه. سزد گر بمانیم هر دو دژم، کز اینسان پدر کرد بر ما ستم. چو ایران و دشت یلان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. سپارد تو را خاک توران و چین، که از ما سپهدار ایران زمین. بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدرت اندرون رای نیست. هیون فرستاد و بگذارد پای، بیامد به نزدیک توران خدای. به چربی شنیده همه یاد کرد، سر تور به مغز پرباد کرد. چو این راز بشنید تور دلیر، برآشفت ناگاه چون تند شیر. چنین داد پاسخ که با شهریار، بگوی این سخن همچنین یاد دار. که ما را به گاه جوانی پدر، بدین گونه بفریفت ای دادگر.
درخت است این خود نشانده به دست، کجا بار او خون و برگش کبه است. تو را با من اکنون بدین گفتگوی، بباید بروی اندر آورد روی. زدن رای هوشیار و کردن نگاه، هیونی فکندند به نزدیک شاه. زبان آور چرب گوی از میان، فرستاد نزدیک شاه جهان. بدو گفت که از من بگوی این پیام، که ای شاه بینادل و نیکنام. به جای فزونی و جای فریب، نباید که یابد دلاور شکیب. نشاید درنگ اندر این کار هیچ، که خام آید آسایش اندر بسیچ. فرستاده چو پاسخ آورد باز، برهنه شد از روی پوشیده راز. برفت این برادر ز روم آن ز چین، به زهر اندر آمیختند انگبین. رسیدند پس یک به دیگر فراز، سخن راندند آشکارا و راز.